چارت بیت کوین رو داریم با توجه به الگوی وایکوف که این الگو به ما نشون میده که بیت کوین میتونه در ماه ژوئن به $130,000 برسه که ماه بعد هست و مطمئنا در کنار بیت کوین آلت کوین ها هم مستعد رشدهای قیمتی هست. دیگه اتفاق بخواد بیفته چه نقد جهانی هم این موضوع رو داره تصدیق میکنه. داده‌های آنچینی که آلت کوین دیلی با ما به اشتراک گذاشت به نقل از توییتی که کوین بیرو داره مطرح میکنه شاهد یکی از پایین ترین لول های بالانس صرافی ها هستید. در 6 سال گذشته میزان دارایی هایی که روی صرافی ها هست به یکی از پایین ترین لول ها رسیده. اگر نگاه کنیم به دارایی کریپتو کوانت و یکی از پایین ترین لول ها رو اینجا شاهدش هستیم. خوشم علاوه بر اکسچنج ها و صرافی ها که بالانسشون این میزان اومده پایین، ماینرها هم فروش ندارن و دارن به شکل سایدوی دیستریبیوشن حرکت میکنن و این یک لولی از کانفیدنس و اعتماد در بازار هست که اینها خروج نمیکنن. در تمام این مسیر ما شاهد خروج ماینرها بودیم. بخش ساپلای ما، بخش عرضه ما الان عرضه ای رو فراهم نمیکنه. از اون طرف تو بخش تقاضا شاهد خروج بیت کوین از صرافی ها هستیم. وضعیت ETF ها رو داریم میبینیم. یه کارشناس رو از بیت وایز دارن اینجا و صحبت میکنه، میگه این چیزی که ما داریم میبینیم lack of seller هست، یعنی فروشنده‌ای در بازار نمیبینیم که وجود داشته باشه و همین امر میتونه باعث حرکت بیت کوین به سمت بالا بشه. و بحث ساپلای اند دیمند رو مطرح میکنن که ما یه بحث ساپلای هر آنچه که ماینرها دارن فراهم میکنن بیش از اون داره توسط ETF ها خرید میشه و ETF ها دارن مقدار زیادی بیت کوین رو آکومولیت میکنه و بیان میکنه تازه آنچه که ما داریم راجع به ETF میبینیم هنوز شروع نشده اون تقاضایی که باید انجام بشه، میزان تقاضایی که باید از سمت ETF ها بیاد میگه هنوز پایینه و اگر اون تقاضای اصلی بیاد قیمت اصلا از اینی که هست خیلی بالاتر میره. همون بحثی که یک بار داشتیم از سیلور میگه این قیمت هایی که شما دارید روی بیت کوین میبینید به جوچی بیشتر نمیماند و یه داره به شدت هرزون توی بازار وجود داره. خودش هم واقعا همین کارو داره میکنه. به قول انگلیسی ها میگن پولت رو جایی بذار که داری حرف میزنی دهنت اونجاست و خودش هم واقعا این خرید رو انجام میده. میره الان جلوتر باز خریدهای سیلور رو هم میبینیم. از لحاظ سقف‌های ربلی که در دوره‌های ربلی داشتیم شکست اون سقف با یک رشد قیمت رو ملاحظه می‌کنیم که دو بار تا برن اتفاق افتاده. ما سقف ربلی که داشتیم ازش عبور کردیم و بعد یک رشد قیمتی خیلی خوب رو داشتیم که پیک مارکت در اونجا تعیین شد که الان دوباره همون اتفاق داره میفته. ما از سقف ربلی خودمون عبور کردیم و یک پیک دیگه میتونه در مارکت اتفاق بیفته. آخرین احتمالاً سودی هست که ما از بیت کوین خواهیم. اگر به ETF ها نگاه بکنیم ما شاهد یک سقف جدیدی از آکومولیت بیت کوین و ETF ها هستیم و ETF دیش کوین عدد قابل توجهی رو به خودش اختصاص داده. اینجا میتونیم توی بخش اسید آندر منیجمنت این رو نگاه بکنیم و ورودی قابل توجهی رو هم صرفاً بلک راک داشته به نسبت باقی ETF هایی که ما در بازار میبینیم. و رفتار قیمت بیت کوین کاملا مشابه به چیزی است که ما در 2017 دیدیم. یک همچین رفتار قیمتی رو بیت کوین از خودش نشون داره. ملاحظه می‌کنیم سقف قیمتی که خب برای بیت کوین وجود داشت در 2017 ما چندین بار سعی کردیم ازش عبور بکنیم نتونستیم، در نهایت ازش عبور کردیم. میتوش در قیمتی خیلی خوب برگشت دوباره به همون سطح قیمتی با واکنش به سقف قبلی و رشد جدید. بیت کوین داره همین کار رو انجام میده و جالب اینه که در آلت کوین ها و در اتریوم هم همین موضوع داره اتفاق میفته و این بازار سعودی این آلتزن میتونه خیلی بزرگتر از چیزی باشه که در سال 2021 ما از مارکت ملاحظه کردیم. طمعی که ما در مارکت داریم مطمئنا به خاطر داده‌های تورمی هست که منتشر بود. ما کاهش تورم در آمریکا رو ملاحظه می‌کنیم. از 2.4 توی مارس بود رسیدیم به 2.3 که در آپریل الان هستیم و خب داد ما ریزه شده ملاحظه می‌کنیم، کاهش تورم رو ملاحظه می‌کنیم و کماکان به تارگتی که فدرال رزرو این نیاز داره برای کاهش نرخ بهره ما فاصله داریم. 37 روز دیگه 35 روز دیگه ما جلسه فدرال رزرو رو داریم و احتمال کاهش نرخ بهره الان زیر 10% است. رد ببینیم که در ادامه داده‌های جدیدی که میاد و فشارهای دونالد ترامپ باعث خواهد شد که فدرال رزرو نرخ بهره رو کاهش بده یا نه، ولی شاید ما
بعد منتظر یک ماه دیگه یک داده تورم دیگه باشیم که فدرال رزرو رو مجاب بکنه به کاهش نرخ برای لطفاً که تا اینجای کار براتون مفید بود در جهت رشد کانال خودتون ما رو با لایک، سابسکرایب و کامنت دلگرم کنید. به صحبت‌های سیلور و خرید ایشون اشاره کردم و بیان داشتم که ایشون هم خرید میکنه و مجدد خریدی که ما از سمت سیلور داریم میبینیم. نکته جالبی که توماس داره تو این توییت بهش اشاره میکنه اینه که میزان خریدی که سیلور داره بیش از میزان بیت کوین هایی هست که داره به شکل OTC فروخته میشه و ماینرها دارند اینها رو میفروشن و این از خرید سیلور عقب افتادن. و اگر نگاه کنیم اینجا آخرین خرید سیلور برای کی بوده؟ مجدد از زمانی که داریم ویدیو رو ضبط میکنیم روی میانگین قیمتی $99856 13390 بیت کوین دیگه خرید کرد. و نکته جالب اینجاست که ما هرچه تو این قیمت ها فرار گرفتیم سیلور داره بیشتر خرید میکنه به نسبت این کفی که ما داریم قیمت بیت کوین رو میبینیم. تاریخ هم بخوایم نگاه بکنیم، ما بیایم S&P 500 رو نگاه بکنیم، ما تا به الان خب الان یک برگشت وی شکل رو داریم در S&P 500 ملاحظه میکنیم و این اولین برگشت وی شکلی نیست که ما داریم در S&P 500 ملاحظه میکنیم. تا به الان چندین بار ما برگشت های وی شکل رو از S&P 500 ملاحظه کردیم. نمونه بارزش هم اتفاق از 2020 افتاد و هر بار که این اتفاق رو ما در S&P 500 ملاحظه کردیم این برگشت نشون دهنده کف قیمتی بیت کوین بود و بعد از اون بیت کوین یک رشد قیمتی خیلی خوب رو از خودش نشون داد. اگه بخواد تاریخ دوباره تکرار بشه انتظار افزایش قیمت خیلی خوب از بیت کوین وجود داره. و ما در مورد اخبار مارکت بخوایم صحبت بکنیم کماکان علاوه شرکت‌های بزرگ به بیت کوین رو ملاحظه می‌کنیم. توی بورس اوراق و بهادار لندن هم ثبت شده و آمده $2 میلیون از سرمایه‌گذاری جهانی برای گسترش دارایی بیت کوین خودش رو تضمین کرده که قرار بیت کوین بخره. کماکان شرکت‌های مختلف که در بزرگ در حال خرید بیت کوین هستند. کیف پول‌های 10,000 تایی که در کف به مارکت حدود 121 تعدادشون بوده الان به 91 تقلیل یافتن و تا این میزان اومدن پایین و در حال کاهش هستن. کیف پول‌های 1000 بیت کوینی رو اگر نگاه بکنیم از کف بر مارکت 2110 الان داریم این بالانس رو 2103 میبینیم. این عدد خیلی هم تغییر نکرده توی این منطقه و توی این منطقه تقریبا تو همون بالانس قرار. کیف پول‌های 100 بیت کوینی افزایش قابل توجهی رو داشتن از تقریبا 16133 به 18139 کیف پول رسیدن. کیف پول‌های 10 بیت کوینی از کف بر مارکت بودن اومد توی این نواحی ما 154184 کیف پول رو می‌بینیم که به 151889 تا رسیدن. اینجا هم خیلی تأخیر قابل توجهی رو شاهدش نیستیم. کیف پول‌های 1 بیت کوینی که کف بر مارکت به نزدیک به 1 میلیون رسیدن ما رو یه مقدار جلوتر. اگه کف دقیقاً به مارکت رو نگاه کنیم 933459 تا بودن و الان 991000 تا. پس اینها هم افزایش داشتن. یک جابجایی بین این کیف پول‌ها توی منطقه شاهدشون هست. کیف پول‌های 1/10 بیت کوینی 3,858,000 تا بودن و الان به 4,471,000 تا. پس این کیف پول‌ها انباشت بیشتری رو داشتن. برای کیف پول‌های 100 بیت کوینی که نگاه بکنیم ما شاهد نزدیک به 11 میلیون کیف پول بودیم در کف بیر مارکت و الان بیش از 12 میلیون کیف پول 100 بیت کوینی داریم. نکته جالب اینجاست در ریالایز پرایس بیت کوین رو ما حدود عدد $45,338 شاهدش هستیم و فاصله قابل توجهی با قیمت بیت کوین داره که الان 103,700. پس همون سناریویی که بعضن آخرین تلاش بیت کوین در این سیکل رو بهش میپردازه. هرچند که ساختاری که داره می‌بینیم با ورود سیلور، با ورود شرکت‌های بزرگ، با ورود ETF ها کم کم اثر هاوینگ رو ما داریم کم رنگ می‌بینیم. چون طبق چیزی که توی این توییت دارید می‌بینید میزان خریدی که داره انجام میشه خیلی بیشتر از میزان تولید بیت کوین هست و این بحث ساپلای اند دیمندی که حالا دارن بهش اشاره میکنن تقاضا به شدت جلوتر از عرضه این محصول این بیت کوین اومده و باعث شده که بازار بتونه خودش رو بالا بکشه. هرچند که اون تارگت های گویایی 150 200,000 تا 500,000 تا هنوز بازار نیاز به زمان داره تا واقعا ها رو بخواد
از و دونالد ترامپ سخنرانی کرد در مورد افزایش قیمت بازار، حالا بگیم که استاک سهام آمریکا صحبت کرد. چیزی رابطه گفته بود که دیگه زمان خیلی خوبی شون بیای سهام رو بخره و گفت که خیلی خوبه، خیلی شگفت انگیز است و گفت که تازه مارکت قراره که بیشتر از اینها هم بالا بره. یک سیگنالی که ما داریم از ترامپ دریافت می‌کنیم، سیگنال قبلش خوب عمل کرد، بعد از اون مارکت دیگه رشد خیلی خوب رو داشت و در کنار اون آلت کوین و بیت کوین و دوباره دونالد ترامپ داره بعدی افزایش قیمت‌های بیشتر رو میده بتونه با فدرال رزرو کنار بیان با همدیگه. به نظر من اتفاق میتونه خیلی زودتر از چیزی که فکرشو می‌کنیم هم اتفاق بیفته. مطمئنا در آینده شاید خواهیم بود که شرکت‌های خیلی بیشتری میان و روی بیت کوین سرمایه‌گذاری میکنن و خب یک دید بلند مدت رو میتونه به ما بده که آقا بیت کوین در 10 سال آینده، در 20 سال آینده به کدوم سمت حرکت خواهد کرد. یک دید بهتر رو میده، چون ما بعد از این آلت سیزن، بعد از روند صعودی بیت کوین وارد بازار خرسی خواهیم شد و در بازار خرسی قیمت‌ها میاد پایین. همین میترسم یادآورمون باشه شرکت‌های خیلی زیادی هستن در حال خرید بیت کوین هستن و دلایلی وجود داره که این شرکت دارن این خریدها رو انجام میدن. ملاحظه کردیم تتر هم دیروز اومد و 459 میلیون دلار بیت کوین برای کپیتال خریداری کرد. خبر خیلی سعودی که وجود داره در مورد وایومینگ هست. ما وایومینگ رو داریم که WYST اولین استیبل کوین کاملا رزرو شده با پشتوانه دلار آمریکا رو اومد و راه اندازی کرد. اولین ایالتی در آمریکا و در دنیا که میاد استیبل کوین خودش رو راه اندازی میکنه. مطمئنا به خاطر روانی دوستانی است که دولت ترامپ در مورد کریپتو داره و روانی هست که این اواخر در حال تصویب در مجلس آمریکا هست. الا خبر دیگه‌ای که ما داریم از حوزه RWA کماخان اخبار بزرگی داریم دریافت میکنیم. سکیوریتایز رو داریم که اومد و با ونک اومدن و توکن سازی رو توی شبکه بایننس اسمارت چین رو اندازی کردن. بعد شرکت‌های بزرگی مثل بلک راک، فرانکلین تمپلتون، ما الان ونک رو هم داریم ملازم می‌کنیم وارد حوزه RWA شد توی بایننس، اتریوم و سونا خب اومدن و فاند خودشون رو راه اندازی کردن. خبر خیلی خوبی که برای RWA وجود داره، ما میشه گفت تقریباً بزرگتر از هر حوزه دیگه اخبار خیلی بزرگی از حقوق‌های بودی در مورد RWA رو داریم ملاحظه می‌کنیم. خبر سعودی دیگه‌ای که ما داریم از سناتور رومی، صدی که از طرفدارهای خیلی پرپاورس بیت کوین که در مجلس آمریکا وجود داره، از دولت ترامپ خواسته که مالیات بر بیت کوین و شرکت‌های رمزنگاری رو حذف بکنه. خب دونالد ترامپ دوباره اومد و جروم پاول تاخت در مورد تورم صحبت کرد. ما گفت آقا ما تورمی نداریم، فدرال رزرو باید بیاد بعد از اروپا، چین نرخ‌های بهره بانکی رو کاهش بده و الان انتشارات دونالد ترامپ سوق خواهد داد که 35 روز دیگه ما کاهش نرخ بهره رو ببینیم. ما فقط به اون کاهش نرخ بهره نیاز داریم. 100,000 بیت کوین در 3 هفته گذشته از صرافی‌های ارز دیجیتال خارج شده. با وجودی که ما افزایش قیمت رو در بیت کوین ملاحظه می‌کنیم و به احتمال خیلی زیاد نهنگ‌ها و دارنده‌ها چشم به افزایش قیمت بیشتر از بیت کوین در این چرخه دارند، چون نهنگ‌ها هم خیلی خوب در حال خرید و انباشت هستند. در نوامبر سال 2024 همین چند ماه قبل یک رشد قیمتی خیلی خوب از بیت کوین و آلت کوین ها رو ملاحظه کردیم. و لحاظ داده‌های مختلف، شکست وژ نزولی، مکدی و موارد مختلف دیگه گفت نه تارات رو تکرار میشه، اما دوباره داره تکرار میشه و الان از لحاظ ترند ریبن هم همین اتفاق داره میفته. ما داریم میبینیم شکستی که داره اتفاق میفته، روند روزی که ما دارش خارج میشیم و ترند ریبن هم که از قرمز داره به سمت سبز حرکت میکنه. سال 2021 ما آلت سیزن رو دیدیم، رفتار قیمتی خوب رو از بیت کوین دیدیم، ولی اون زمان بایدن رئیس جمهور بود، دموکرات و کاملا مخالف کریپتو. ولی سال 2017 دونالد ترامپ رئیس جمهور بود مثل همین دوره و خب دونالد ترامپ کلا از معاوره حمایت میکنه. سال 2017 ما یک الگویی رو داشتیم، یک کفی رو داشتیم، در موج اول ما از این الگو خارج شدیم و بعد از یک الگوی تثبیت رو ملاحظه کردیم و بعد از خروج از الگوی تثبیت خودمون یک موج به شدت بزرگی برای آلت کوین ها اتفاق افتاد. از سال 2017 تا به الان همون مرحله بگیم که انباش و کف رو داریم ملاحظه می‌کنیم. موج اولی که از خوبی که رشد قیمتی رو داشتیم و الان ما تازه در حال خروج از موج اول هستیم و موج دوم خیلی میتونه سعودی باشه برای آلت کوین، شاید بیشتر از چیزی که خود ما هم، یعنی سعودی ترین افراد هم انتظار دارند و دوباره مثل چیزی که در سال 2017 افتاد، سقف قبلی که ما داشتیم در سال 2017 سقف خودمون سال 2013 عبور کردیم و بعد از اون یک رشد قیمتی خیلی خوب رو دیدید و الان همین اتفاق داره میفته. مارکت کپ بازار کریپتو داره ملاحظه میکنیم، همون اتفاقی در سال 2021 افتاد و بعد از اون اتفاق افتاد، همین الان این اتفاق داره میفته. ما
خب اورگوی خودمون رو داریم ملاحظه می‌کنیم، ازش خارج شدیم سال 2021 بهش واکنش بهشون دادیم و بعد از اون آلتسن اتفاق افتاد و الان هم اتفاق داره میفته. از اورگو خارج شدیم، رشد داریم متی واکنش دادیم و دوباره برگشتن ملاحظه می‌کنیم و آلتسن از اینجا میتونه آواز بشه. در چارت خیلی از آلت کوین ها الگوهای به شدت صعودی رو داریم ملاحظه می‌کنیم. نمونه بارزش ما در چارت کاردانو توی تایم فریم 3 روزه. خب کانال نزولی داریم ملاحظه می‌کنیم و کاردانو در آستانه خروج از کانال نزولی خودش هست. می‌تونید که رشد قیمتی 95% رو از همینجا انجام بده تا $1.65 بره بالا که مطمئنا رفتار قیمتی خیلی خوبی برای کاردانو میتونه باشه و آلت کوین های دیگه هم به همین شکل است. ما دوستان آدر رو داریم ملاحظه میکنیم که خب خیلی جذاب هست. خط حمایت مهمی که وجود داشت ما این خط حمایت رو حفظ کردیم و در RSI هم واگرای سعودی رو داریم ملاحظه میکنیم. خب کپ ها کوچیک‌تر شدن ولی در RSI کپ ها بزرگتر شدن که میتونه نشون دهنده افزایش قیمت و آواز رالی آلت کوین ها باشه و اصلا دیگه زمان خیلی مناسب برای خرید آلت کوین، چون در خب داریم ملاحظه میکنید ما در برخورد به خط حمایت قرار داریم. کوین بیس رو هم داریم و قراره که CB آدا، CB دوج، CB LTC و CB XRP به صورت بسته‌بندی شده که منش توکنای رپید میگن که توی بلاک چین بیس راه اندازی به خب رقابتی داره شکل میگیره. ارزهایی که داریم میبینیم خب دوج کوین، لایت کوین، ریپل به صورت بومی چیه خودشون خب امکان استفاده توی پلتفرم‌های دیفای وجود نداره. کارها داره انجام میشه که مردم بتونن از این دارایی هم توی دیفای استفاده بکنند و داریم ما به سمت اقتصاد کریپتو حرکت میکنیم. دامیننس بیت کوین به شدت ریزش داشت. موضوع چه وجود داره نه که الان ما در دامیننس بیت کوین یک سطح خیلی مهم رو داریم 62. یعنی به نظر من اگه اینجا رو ما از دست بدیم و از طرف دیگه در توتاترو هم ما اینجا رو بتونیم پس بگیریم به سمت بالا، این چیز عالی بزرگی برای آلت کوین میتونه اتفاق بیفته تا کف این کانال. چیزی که در تایم فریم یک هفته ما داریم در چارت بیت کوین ملاحظه میکنیم. کانال سعودی حفظ شده. اگه این کانال سعودی رو از دست بدیم یک دامیننس بزرگی میتونه اتفاق بیفته. ما دوباره به همون شتویی که در آلتسن قبلی داشتیم بیایم بعد که اونجا رو از دست بدیم که احتمال امکانش هم هست. کریپتو خیلی داره پیشرفت میکنه علاوه فناوری که خیلی آلتسن بزرگی باشه و در کوتاه مدت هم داریم ملاحظه می‌کنیم از روی خیلی خوبی ما برگشت رو داریم. وقتی که ما در مورد آلت سیزن صحبت می‌کنیم آلت سیزن اینجوری نیست که مثلا بگیم ما آلت سیزن شروع شد و بعد از اون 7 ماه قشنگ آلت کوین ها نرمال آروم آهسته آهسته بیان رفت. نه اینجوری نیستش. مدت زمانی که در طی آلت سیزن قبلی طول کشید آلت کوین ها عمل کرده به شدت عالی رو داشته باشند فقط 2 ماه. و وقتی که ما داریم در مورد آلت سیزن صحبت می‌کنیم اوکی شاید آلت سیزن مثلا بگیم شروع شد شروع نشه. موضوع کسی که ما داریم نشانه ها رو دریافت میکنیم که این آلت سیزن اتفاق خواهد افتاد در بازار. حالا مالگر خرد به تازه واردات شاید درجه نباشن ولی در بازار سرمایه گذاری میان سرمایه گذاری میکنن 4 سال مطالعه 4 سال برنامه‌ریزی 4 سال سرمایه گذاری فقط به خاطر 2 ماه 3 ماهی که آلت سیزن اتفاق بیفته و به نظر من ما کاهش نرخ بهره رو دریافت بکنیم. بعد از اون میتونیم شاهد عملکرد قیمتی خیلی خوب از آلت کوین ها باشیم ولی خب ریسکی هست که الان در مارکت وجود داره. خب شاید آلت اتفاق نیفته ولی اگه آلت اتفاق بیفته ما رشد قیمتی خیلی خوب رو خواهیم داشت و از طرف دیگه شاید در دوره‌های بعدی دیگه بازار حجمش در اون حد زیاد بشه و برسه که ما شاید اصلا آلت سیزن رو هم ملاحظه نکنیم. پس باید از فرصت‌ها و از ریسک‌ها استفاده کرد و ما اخبار خیلی خوب رو هم از اتریوم داریم ملاحظه می‌کنیم. ما شرکت رو داریم که اومد و 84 میلیون دلار دیگه بیت کوین خریداری کرد و این شرکت در 6 روز گذشته نزدیک به نیم میلیون دلار اومده اتریوم رو خریداری کرد که خب نشون میده که کماکان شرکت بزرگی هم هست اگه نسبت به اتریوم سعودی باشن. خب در چارت اتریوم هم ما در مورد گپ سیمی صحبت کرده بودیم. در قیمت $3200 گفتیم که خب اتریوم در مورد گپاش صحبت نمیشه ولی اتریوم میاد و غالبا گپای سمی خودش رو پر میکنه و این اتفاق افتاد. گپی که توی $2600 داشتیم رو پر کردیم و میتونیم گپاش داشته باشیم تا $3200 که بیام اون گپ خودمون رو پر بکنیم. اتریوم بیت کوین اصلا عملکرد جالبی رو نداشت. از لحاظ قیمتی ما به کف قیمت اتریوم بیت کوین رسیدیم و از لحاظ RSI هم ما به منطقه فلپوش D60 به همون اندازه رسیدیم. ولی ملاحظه می‌کنیم بعد از سال 2019 که ما به اونجا رسیدیم بعد از اون اتریوم رشد قیمتی خیلی خوب رو شروع کرد و آلت سیزن اتفاق افتاد. داریم ملاحظه می‌کنیم کاری که بیت کوین در بحران قبل انجام داده بود رو
به نظر میاد که اتریوم داره همین کار رو انجام میده و اگه بخواد اون کار بیت کوین رو انجام بده اتریوم میتونه تا $15000 تا $13000 هم قیمتش افزایش داشته باشه. اتریوم یک رشد خیلی خوب رو داشت نسبت بیت کوین، بعد از اینکه ریزش رو داشت و بعد دوباره یک رشدی رو داشت و سقف دوگل رو برای خودش ثبت کرد و بعد از اون یک ریزش بزرگتر داشت. همین الان همین اتفاق در اتریوم داره میفته و اگه بخواد تاریخ تکرار بشه اتریوم میتونه از اینجا یک رشد خیلی خوب رو داشته باشه و آلت سیزنی که ما در این چرخه تجربه میکنیم بزرگتر از آلت سیزن سال 2021 باشه. تاریخ سال 2017 داره در مارکت تکرار میشه. بیت کوین به شدت اومد پایین در تایم فریم هفتگی و بعد از اون در چند هفته اتریوم رشد خیلی خوب و قابل توجهی و صعودش نشون. اگه از این ویدیو لذت بردید ممنون میشم که دکمه لایک رو و سابسکرایب رو بزنید و اعلانات رو هم فعال کنید تا ویدیو بعدی ما رو هم از دست ندید. اگه میخواید راجع به بازار اطلاعات به دست بیارید پیشنهاد میکنم که این ویدیویی هم که اینجا روی صفحه بهتون پیشنهاد میشه رو هم ازش نگذرید. این شما و این پایان خوش ویدیوی ما.